به نام خداوند یکتا، با عرض سلام و صبح خیر بازم برای شما. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده برنامه صبح و زندگی هستین. تشکر از صفت الله رحیمی، صفت جان رحیمی بگویم، دایرکتر برنامه صبح و زندگی که همیشه زیاد زحمت میکشه و خداوند همکارای ما کم نکنه. همکارای دیگه هم در کنار صفت جان هستن، بشیر جان، همکارای دیگه و رستم جان و بصیره جان خود داخل استودیو شما میبینیم در تصویر. به هر صورتش قبل از اینکه به طرف گزارش برم بگن خدا یک ذره اسفن کو که زیاد مقبول شدی و مچم کالای چی رقم است چطور است او قدر هم نیست دیگه بدر او قدر زیاد مقبول هم نیستیم. خب کپی و کپی زیاد داریم گفته مردم ها. به هر صورت تشکر از شما. ما اینمی لحظه از طرف چمن حضوری که به طرف کارتین اومیلی در اینمی سرک هستم. چرا اینجا من خواستم بر شما گزارش داشته باشم. نام خدا در این روزا کار و بار یخچال سازا زیاد چی میگن چوک شده، چوک بگویم یا جور شده. به خاطر از اینکه هوا گرم است زیاد مردم ما از یخچال و اینا استفاده میکنن دیگه. به خاطر از اینکه هوای همو تو یخچالی بخورن، هوای یخ دیگه. ما هم خواستم گزارش داشته باشم. اینجا نمیخوایم گپا را بذارم، میریم طرف اصل کسی که نفر اول است ورکشاپ داره یا مستری نمی یخچال است، کسی که یخچال میسازه مشکل داشته باشه، گازش خلاص شده باشه، گپا خیلی زیاده است. بیاییم که بریم. پیش از اینکه داخل دکان بریم این رفیق ما که ورکشاپ داره زیاد شوقی آمد. بچه‌م این چی است؟ نام از چی است؟ با از کی پرسان کنم؟ از خودش پرسان. سلام، چطوری لالا؟ بخیر، از خود مشتریستی؟ ما مشتری. یخچال آوردی؟ یخچال آوردی. خراب شده؟ خراب شده. چی خرابی داره؟ والا دیگه نمیفهم که لیک است، نمیفهم چه رقم گازش خلاص شده دیگه برای انزیم. حتما یک گپ خدا را. حتما. والا اینا دیدین من گفتم کاروبار یخچال سازا یا کسایی که ورکشاپ داره یخچال جور میکنه کارش هم چوک از جور است. همی آوردن چقدر سخت است؟ والا بسیار مشکل است گم که با تکلیف میکنه آدم فهمید تا که بالا که فهمیدید بسیار مشکل است. کمر آدم میده میکنه. والا. خب چند دفعه خراب میشه یا دفعه اول از دم چقدر وقت میشه خریدیش؟ تقریبا 10 سال 11 سال میشه. یعنی 10 سال یک دفعه خراب شد. بچه‌ش دیگه تو والا 10 سال پیسه‌ش وقت کشیده دیگه از استفاده کردی. خیر یک دفعه تا بالا باید یک 10 دفعه پیش مستری میومد ها؟ بله. چطور مراد کرده؟ والا بچه خوب است مراد. اگه نکرده که سرش واسطه کنی. نه مراد میکنه. مراد میکنه. بخیر منتظر هستی جور شو؟ منتظر هستم. از کجا آوردی یخچال؟ از کارتینه و سرتپه. از کارتینه. بسیار تشکر. هوای یخچالی را زدین دیگه در 10 سال. مقصد هوا زیاد یخ نخوری که میگه نقص میکنه. نرمال باشه. بسیار تشکر. این نام خدا اینجا کار جریان داره. رفیقا صبحتان بخیر. جور هستین؟ بخیری لالا. خسته نباشی. زنده باشید. که جوره؟ خوب. شاگرد هستی یا خلیفه؟ نه شاگرد هستیم تا. شاگرد هستی؟ بله. چیزایی که خوب میته داستا بگو. چیزای خوب میته. چیزای خوب میته. چیزای خوب میته؟ خب یک دفعه طرف کاملا سایکو طرف که نه میگه چیزایی که خوب میته. روز چقدر میته؟ روز 50 ساعت. اما قدر کار شاگردی ماست. خب قناعت کردی دیگه؟ قناعت سبب سعادت است. نفهمیدم. گفتم قناعت سبب سعادت است. اوه صدقت شو. چقدر بچه خوب، چقدر گپ یاد داره. آن نام خدا. دپالی از این مکتب ها میخوانی؟ مکتب میخوانم. بله. صنف چند؟ صنف دستم. صنف دستی. دپالی از این درس ها میخوانی؟ بله. اینی کارت خوشم آمد. خب اگر دایی 30% فکرت داشتی دو باید 70% داشته باشی. به خاطر که مهم است. اگر دایی 100% فکرت بود باید 200% طرف درسات فکرت باش. صحیح است؟ باید صحیح. خدا کمت نکنه. خسته نباشی. اصل خلیفه دیگه خودت دستی صبح بخیر. جانک خوب هستی؟ یکی خیرتی؟ خیرتی. پیش خلیفه که رسیدیم باز یک رقمه کم تو کم شیمه به جان چای صبح خوردی؟ نه چای خوردیم اکا. چی خوردی در چای صبح؟ در چای صبح پنیرک. هر جایی که ما بریم پیش از ما او میرسه. آن کراهی تخم بگو یگان بیادر ما خو همین یک نفر کت ما هست خو؟ نامشه نمیگیریم که حال باز افشا نشه.
اون میگه امی که روغن نداشت نبیارش. خب از او خیلی بیخیش جایش بنده است. یه تو بند از جایی که باشیم که بیادر یگان چیز بخوریم نام خدا هر لغمه میگیره بیادر نیم سه نوش جانش. شیر جانش ها ما تو از چاق چلام شده 100%. خدا کم نکنه نام تا نگفتی بگم نام ما بارق است. بارق بارق. بارق آه. بارق بارق چی معنا میته ستاره. خودت ستاره ما چی تو مختار. نام ما حفیظ است حفیظ. چی مانا حفیظ؟ ها حفیظ چی مانا؟ معنا حفیظ نمیفهمم نه والا. حفاظت کننده بسیار خوب. ها اشتباه خو نگفتم ها معنای نام اشتباه نگفتم نه صحیح گفتی. صحیح گفتم نه صحیح گفتی. باز اگر بیا که دیر شیم بر صورتش خب اینان چی میکنه اینجا این نان دیگه از بچه شاگرد دیگه ما بود آمد باز یک نفر آمد مشتری رفت و دکار. نانش مسکین از چای صبح مون نانش ماند نانش ماند رفت دیگه دکار. بیا خیر قربانن با ما بگو که چند سال است که بیادر ورکشاپ داری کار بار یخچال راستی ماشین کالاشویی رو هم کارش میکنیم ماشین کالاشویی هم کارش ماشین کالاشویی شاید زود بیا یخچال دیر نه حالا فعلا یخچال زیاف یخچال زیاف ماشین کالاشویی دیگه با زمستان همین یخچال خوبش چی رقم می باشه یخچال خوبش دیگه فعلا از پاکستانیا خوبش است. خوبش است این مثلا اگه آدم بخره نو چند هزار خوبش می باشد پاکستانی خو هم خوردش هم از 25,000 کم نیست. 3 ماه معاش ما را ما بریم یخچال بخریم خب دیگه چه جنس تا یخ بیادر سیر پا از بغل سرک میخریم خانه میبریم نه دیگه باز از او باز داوود خب بیادر یگان قطخ مطخ یارم میمونی ترکاری را میمونی باز بیاش خوب است والله قال خودتنا با او یخ خونه سو بده از شب قطخ که میمونه ما مردم قطخ خور بیادر در چای صبح یک چیز نمانده از شب کمو را گرم کنی نه گپی جاست همین چیزای تندی و تیزی را خوش داره یخچال که از بر غریب است از پیسدار که قطخش ترش که تو سمنداز از غریب دیگه که ترش که بازی بیادر جگر خونه یخچال به غریب است خو اگه کس بر آدم بخره خب دیگه اون مجبور میشه که بخره از خاطر که بیادر سه قطخ یاش امی یخچال دمی خانه چه رقم نگهداری کنیم یخچال فعلا که در مشکل ما که هست در افغانستان همی است که برق صحیح نیست برق صحیح نیست و دیگه اونم دم جایش که ماندی و دیگه فقط اونم کارش چی است که برق که خراب باشه کمپرسورش زود میسوزه دیگه او ببینیم یگان مشکل لیکی و جای چیزا را که میکنه او بسیار دیر از 5 سال که بیادر 5 سال تیر شد باز موریانه که شد پایپ باز مشکل برش پیدا آمد ما یک دانه که یخچال داشتیم حالا هم تو لق لق کرده گرگر کرده یگان ذره که و یخ میکنه خب اونجا دمی کوچکشیا که می بردیم باز یک دفعه پیش مستری بردیم گفتن که والا ایرا زیاد شور دادین حالی شور دادن یخچال که از یک جای دیگه جای ببری یا جنجال خلق میکنه همین کمپرسور آیل است مبلاین و یک چیز است آیل است بازی که شور میخوره کت گاز یکی میشه بازی ای در داخل پایپا میره ای که در داخل پایپا رفت بازی بند میشه اما آیل در پایپا میره او بند میشه بعد از او فعالیت خود از دست میده باز اگه او را شور دادی یا انتقال دادی باید یک 3 ساعت بانش هم تا جای به جای که اثرش بگذره بعد از باز دبرق دیسا بعد دبرق که پارتی باز هیچ مشکل جور نمیشه اگه دفعتاً دبرق پارتی که شورش بیتی مشکل داره خب یاد گرفتین یا نه که دیگه پیش از یاد نبین ببخشی کاله حالا راز افشا نشه نه یعنی نگفتی هر رقم که کنین پیش ما خو میارین میارینش باز یگان میگن پهلوان استاد پالوانی یا استاد که یک چیزی را یک چاله برای شاگرد خود یاد میته چند چاله دیگر را بازی سه تا بلند میمونه طبعا دیگه همه ترس نیست چطور شاگردت رسیده
و نام خدا خوب است. دستش میگرده. بخیر باشید. اینا گپای مهم گفت اگه یخچالتان مشکل پیدا میکنه از یک جای دیگه جای میبرینش یا ضربه میبینه یا شور میخوره یک 3 ساعت تکبارینش بعد از باز دباغ بزنینش ان شاء الله مشکل نداره. و دیگه می گاز یخچال چقدر وقت باید تبدیل کنن یا نکنن؟ نه گاز یخچال خود 100 سال هم خلاص نمیشه تا که پایپش لیک نشه. پایپش که لیک شد باز از او گازش میره. مثال این تایر موتر واره که تا که بیادر یک میخ یک چیز نره اونا بیادر هوایش هست. اونا که غار شد هوایش میره. تایر موتر واره؟ آره خب مثال که بیادر تایر موتر تا که غار نشه هوایش نمیره. یا می نمت پایپش تا که پایپش غار نشه هوایش نمیره. هم گازش نمیره. یعنی میتونیم که باز ما از یخچال خودمون خراب شه پایپ بخرم پرتم نبیارمش پیش خود. نه و نمیشه این رقم بیادر گیسی کاری کار داره و فشار میشه. یعنی هر رقم کردیم نشد. یعنی باید بیاریمش یک دفعه که اینجا بیا یک مریض اینجا باید بیا یک دفعه فشار خب خیر دیگه شوخی کردم خیر دیگه او بدر حال مریض نشیم خو اول خداوند همین ما و شما را صحتمند داشته باشه مریض نشیم پیش دکتر نریم خوب نمیشه نه باید مریض که میشیم پیش دکتر بریم مریض که شدیم یعنی باید مریض شویم نه یا مثلا بوت ما کنده میشه یا یک بغلش یک جایش باید بریم پیش کسی که بود دوز است پیش از مسلکیش اگر سودا کار داریم پیش دکان کل ما این تو زنجیر واره به یکی دیگه ضرورت داره ضرورت داره اینا تو یکی به دیگه باید احترام نمیشه که یخچال خراب شه بدر همدم خانه جورش کنی نبیریش باید بیاریم ورکشاپ شما با چی هستی اگر تو ایره یاد بگیری ما مجبور کراچیوانی کنی خدا کمت نکنه بخیر باشی تشکر همیشه تو تب خوش باشی در کارتان برکت باشه شما هم خوش و خوشحال باشین یک چیز دیگه را ما باید همونطور که من گفتم پیشتر که کار و بار ورکشاپ ها خوب است یک چیز دیگه را بگو از خودت نام خدا همه قدر بیر بار از کارت خوب است یا که از دیگه ورکشاپ ها همی رقم است در این وقت سال کارتان همی یک فصل داره یا دیگه وقتا میارن بر جور کردن به خاطر چی یک چیز را ما میخوایم بگویم یکم تا میگه چوب زمستانه یک چند ماه پیش بخر باز در یک تاکوی یک جای ذخیره کو شاید اگه یخچالت از زمستان بیاریم باز به قیمت جورش میکنی یا نه دمی فصلش اینا کل گپا خودت بگو او یخچال که در زمستان هم بیاری و همون نرخ که گازش بیادر در سیزن ما خریده باشیم مثال قیمت در زمستان هم ما نمیتونیم که تاوان بگیریم او را جور کنیم نرخش ثابت است مثال گاز یخچال از 1200 دیگه او کسایی که بیادر گاز بدل استفاده میکنه در 800 یا مندازه بازنال و بیادر اگه در زمستان بیاید در 500 هم جورش میکنه این حال طور است که ما سابقه دار هستیم اینجا دکان ما و سابقه دار هستیم 3-4 سال میشه که اینجا دکانداری میکنیم دیگه مشتری داریم شکر و نسبت مگم به سابق کاروبار یک ذره سکین شده سابق وارد او حکومت که بود در وادال هیچ جای پایماندن نمید دیگه حال که هست که یک ذره کار است شکر هزار بار شکر میکشیم خب تو سابق وارم ازن یعنی کم شده مثال که یک کمپرسور تبدیلی میایه میگیم بیادر 3,500 مصرف سر از میایه او میگه 3,500 ایره که من پس میبرم من گفتم چرا میبری میگه 3,500 که من ببرم یک ماه خرج من میشه اینی مشکل است دیگه و حالا یک چیز شده که پرزام قیمت شده سابق اگه پرزه در 100 روپیه بود حالا در 200 رسیده حالا پرزام قیمت است و بیادر مردم هم پیسه نداره دیگه خدا دیگه رحم خدا کنه دیگه بیشک بخیر باشی یعنی کار کم است که نام خدا قدر است اگه کار زیاد باشه خیلی دیگه شاید گپ زدن هم وقت نداشتی دیگه نه باز که خودت خود گپ میزنی برای خودت وقت پیدا میشه بخیر باشی با سلامت باشی بسیار تشکر خیر یعنی که در زمستان اگه بیارن یخچالشان کدام مشکل داشته باشن ارزان تمام میشه برشان بیارن ها باز یک ذره گزاره میکنیم به خاطر که کار بارم نیست که یک دانه کارم بیاید که یک خرچ هم یک روز ما برای که اگه او بدر باز او قاید بدل از او جور میکنیم باز جالب چی است ما مردم افغانستان تا وقتی که بیادر از لنگ نفتیم بیادر به دکتر نمیریم یکی دوم
در اینمی وقت سال که یخچال مشکل پیدا بکنه یا مشکل داشته باشم که در زمستان هم مشکل داشته باشه که بفهمن خراب شده یا از سال دیگه اونمو رو میمانیم باز می طرق گرمی ها شد بگیم برو هنوز بسیار وقت است تا وقتی که گرمی شوه حالا برای یخچال ضرورت نیست باز دم وقتش جرم میکنیم. یعنی اگر در زمستان بیارین هم یا بیکار نمیمانن هم به شما ارزان تمام میشه. گپی جان. بله اونمو مشکل است که بعدا او را میمونی بازوره که دستی زن میاری و بعدا دیگه یک بردو میشه. خوش آرام باش. خداحافظ. خوش آرام باش. بخیر میگم تو قول میتم باز اگر تو روی بوسی نکردی با یک کلا جنگی میکنی همین چیز است نه؟ همین رواجش است. رواجه. بسیار تشکر. بارق جان عزیز. بخیر باش. ستاره عزیز. از خودت هم همچنان بسازم. از ستاره چیز یا دنباله‌دار که میگن. نه این در پشت ابرا پت است. و خیر باشید تشکر. راستی اینه نگفتی نامش چی است؟ این کناری است. کناری است. این شوقی پرنده بابا مستی. والا زمین دیگه می از دیگه در دکان میخوانه دیگه صبحانه. برو خوب از خستگی طرف هم میکنه رنج تگل میکنه. 100%. تشکر. تشکر از شما هم که تا این لحظه بیننده گزارش شما بگونه زنده بودین. چیزی را که ما براتون باید بگویم که یخچالتان در زمستان بیارین هم ارزان تمام میشه هم و مشتری عزیز ما بیکار نمیمونه. میریم طرف استودیوی صبح و زندگی اما قبل از او ما هر روز از گرمی میگم نه که هوا گرم شده این گرمی های سرطان است احتیاط بکنید خواهی ناخواسته مریض نشین. چی خوب است که همین لحظه بریم به طرف وضعیت آب و هوای کابل و چند ولایت دیگر پس از او هم استودیوی صبح و زندگی.